تو چرا اومدی؟ و من داشتم برای مادرجون چای درست میکردم. کدوم بدبخت اومده چایی بخوره عزیزم؟ من اینجا آمدم که ببینمت، کنارت بشینم و باهات یکم حرف بزنم. تو میخوای منو به کشتن بدی آرمان؟ چرا؟ واقعا سر میز نشنیدی مادرجون چی گفت؟ آره شنیدم، از اینجا شنیدم و از اینجا بیرون شد و رفت اونجا. تو میخوای که رابطه من با خانواده شوهرم همیشه بد باشه. خب تو هم که حال قلبمو بد کردی، اون چی؟ تو رو نمیشه کاریت کرد، تو درست بشو نیستی. وای خدای من، این نه حرفمو میفهمه و نه خواهد فهمید. اگه 1 دقیقه دیگه بیشتر اینجا بمونن مادرجون خودش میاد آشپزخونه. این دستو نگرفتم که به این راحتی ولش کنم. آرمان تو الکی داری توی تجارت وقتی تو تلف میکنی. به نظرم باید بازیگر میشدی. عشق من برات به نظر بازی میرسه؟ من نمیتونم اینو تحمل کنم، اصلا نمیتونم. آرمان چجوری میتونی اینقدر فیلم بازی کنی؟ چون عاشقتم و دوست دارم. دردت درمان نداره. داره و پیش توه. من اتاق مامان میرم چایشو میبرم. تو اینجا هر چقدر میتونی فیلم بازی کنه لذت ببر، باشه؟ خب بشنو، من خیلی دوست دارم. آره میدونم. فیلمم بازی نمی کنم. اینم میدونم. چای داره سرد میشه. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه.